یه چیزی هم من بگم، اگه میخوایم برای لیسانس اقدام کنین اصلا اسمی از دانشگاه ایران نیارین. یعنی اصلا نگین که من تو این یه سالی که بین دیپلم و دانشگاهم، یا ممکنه هر سالی میره مثلا این فاصله بین دیپلم و دانشگاه رو شما فقط بگین دارم زبان میخونم. اصلا تاکید نکنین که میرم دانشگاه. چرا؟ چون در اون صورت اصلا شما پذیرش نمیکنن، چون شما در حال تحصیل هستین. اوردی دانشگاه میرین. آره دیگه. اگه تموم شده بود دیگه. آره اون موقع مثلا میگن اوکی برای فوق لیسانس اقدام کن که اون شرایطش خیلی سخت تره. چه نکته خوب و کلیدی. بله گفتم اینم بگن اصلا اسمی از اگه دانشجویین تا لیسانستون نگرفتین اصلا اسمی از چیز نیارید دانشگاه ایران، مدرکی هم ارائه ندید. اگر ازتون باید پرسیدن اجازه بدن هر مقطعی تموم بشه بعد اقدام دقیقاً. کنن یا اگر هم در حال تحصیلن مدرک قبلیشونو مثلا نشون نه بدن که دارن تحصیل میکنن الان آره در حال دیگه. حاضر. درست. چه جالب. من مثلا هم در موردش من یک کلیپ درست کردم، مثلا این نکته رو اصلا هیچ جا ندیدم که گفته باشن. جالب بود. سخت‌ترین چیزی که تو انگلیس باش روبرو شدی در مورد همین تحصیلاتت، اصلا در مورد مسائل دیگه نه؟ تحصیلات خب اولا زبان میتونم مثلا بگم حتی بچه‌هایی که زبانشون خوب آیلتس دارن باز ممکنه اگه تمرین نداشته باشن ممکنه تو دانشگاه به مشکل بخورن. مخصوصا قسمت هایی که استاد بها توضیح میده، مخصوصا که شما یه سری همکلاسی دارین که ممکنه بعضی وقتا تیم ورک بکنین، خیلی سخته مثلا کانورسیشن و آخه نه تنها فقط دانشگاه، من دیدم اینجا کسایی که میان با نمره خوب آیلتس میان توی صحبت کردن حتی توی جامعه خیلی متفاوتن. یعنی اصلا صحبت کردنشون نگاه کنید، نمیخوام بگم آمریکایی انگلیسی صحبت میکنن ها، ولی راستشو بخواین چون که ما دو زبانه ایم، یعنی زبانمون خب فارسی یاد گرفتیم بعد زبان انگلیسی یاد میگیریم، انگار خیلی سخته بخوای اون فارسیه رو از انگلیسی بکشیش بیرون. یه چیزی هم بگم، تو فکر کن مثلا یه نفر فارسی رو یاد گرفته، خب بدون لهجه رو یاد گرفته، حالا میخواد بره مثلا مشهد زندگی کنه، میخواد بره لرستان زندگی کنه، میخواد بره اصفهان زندگی کنه، خب اون لهجه‌ای که تو اون شهر غالبه مسلما درکش خیلی براش سخته. من همین حالا تو فکر کن اینجا از همه کشورها دیگه اومده، هندی‌ها یه لهجه دارن، پاکستانی‌ها یه لهجه دارن، هر کدوم یه لهجه دارن. ایرانی‌ها چه لهجه اوپن خود تخریبی نکن. خب که میگم میتونی در مورد تفاوت سیستم آموزشی اینجا و ایران یه چیزایی به اون بگی؟ خب تفاوت سیستم همونجور که گفتم زیاد، مثلا من دانشجو نبودم، یعنی حدود 1 ماه بعدش قرنطینه شد و کلا در دانشگاه رو بستن، گفتن شما هر کدوم بریم پی خودتون و اومدی برسی. اومدم برسم. یعنی من 28 ژانویه اومدم سال 2020 آره دیگه. بعد فوریه اعلام کردن که دیگه قرنطینه است، خوابگاه‌ها بسته، دانشگاه بسته. یعنی من یه حالتی که اوکی الان باید چی کار کنم، واسه همین دیگه اون موقع مثلا کنارگیری کردم، رفتم یه شهر دیگه پیش خالم، البته یه مدت اونجا بودم، یه بعدش موو کردم لندن. خب حالا پس سیستم آموزشی رو نمیتونی مقایسه کنی، این یه مسئله. یه چیز دیگه، یه سوال دیگه که دارم این که به کسایی که دانشجوی میان اینجا چقدر اجازه کار میدن؟ زمانی که تو طول تحصیلات 20 ساعت در هفته، زمانی که یعنی توی کارتشون نوشته 20 ساعت در هفته، تو زمانی که تابستون نیست یعنی حالت تو طول ترم، بعد از تابستون 40 ساعت. چه خوب، پس خوبه، بدم نیست. بعد اینا دیگه کار سفیدم میشه دیگه، کار قانونی. بعد با تکس اونو هم بدین؟ دانشجوها آنچنان تکس. منم برای همین میگم یعنی برای همین میگم 40 ساعت واقعا ساعت خوبه. میدونی ساعت کاریشون حدوداً چنده؟ ساعت کاری دیگه بستگی به کاری که پیدا میکنن. بین چند آخه کار مینیمم ویجش فکر کنم الان نزدیک به 11 پونده. 11 پونده بله. خب حالا ما یه سوالی داریم از شما که ببین، حالا خارج از بحث اینکه شما اومدی اینجا و کووید بود، خب حالا برای کسایی که میخوان بیان دانشجویی اینجا
وقتی بیان برسن چه دغدغه‌هایی دارن اول کار که میان اینجا؟ ببینین شما الان اومدید توی کشور، فکر کنید که هیچ کس هم ندارین. حالا اگر کسی داشته باشین خب بهتره که کمک‌های بهتون میکنن اگر بتونن بنا به توانشون، ولی فکر کنین که کسی رو ندارین، اومدین اینجا خودتون تنها هستین، چه دغدغه‌ای دانشجو ممکنه باش روبرو بشه؟ خب برای اولین شروع. کارهایی که باید بکنی، اول اینکه تا رسیدی فرودگاه حتما باید سیم کارت بگیری. آها. بعد از اونجایی که همه سیم کارت ها با کارت بانکی کار میکنن، یعنی زمانی که تا کارت آیدی کارتتو نگیری هیچ بانکی واسه حساب بانکی باز نمیکنه. که اونو ایران میگیری یا اینجا؟ نه دیگه، اینجا رسیدیم که اومدی. اینجا. وقتی میای بهت میده. آره، خود پذیرش دانشگاه بهت میگه که فردا برو پست آفیس میتونی یعنی کارت این نیست که بگیری. تو فرودگاه به شما آیدی کارت داشته نه، باشی هیچ نیست. کس اینجوری نیست. آه. نه. خب بعد اینکه بعد یه کار پیدا کنین که بتونی هزینه‌هاتو بدی. حالا من نمیدونم شاید کسایی که میان از طرف ایران ساپورت میشن مثلا ماهیانه، ولی من خودم ساپورت نشدم. یعنی اولا که نکشید به اونجا که بخوایم ساپورت بشیم، برای همین مثلا دیگه اکومودیشن و بعد اینکه کار پیدا کنی، هزینه‌های دانشجویی و دیگه اون شهریه دانشگاه خیلی مهمه. خیلی یعنی که اخراج نشی از دانشگاه. آره، اون 8000 تایی که من گفتم اون فقط واسه این بود که شما به شما پذیرش بدن. وقتی شما برسین تازه ازتون میخوان که بقیه رو پرداخت کنید. اوکی. بعد وقتی شما رسیدی به محضی که ورود کردی به انگلیس، شما باید همون موقع خودتون ببرین به دانشگاه معرفی کنین. 100%. خب حالا بین این فاصله خب مطمئنا یکی 2 روز 3 روز حداقل زمان میبره، یعنی که همون مستقیم بهتون خوابگاه میدن تا رفتین دانشگاه؟ برای من که البته من دیر اومدم. من دیر اومدم، یه روز بینش فاصله بود. یعنی ما تا رفتیم، من با خالم رفته بودیم تا اینجا، ولی همون روز به ما خوابگاه ندادن. یعنی یه شب ما تو هتل بودیم. همون پس ما فرداش بینشون باید گفتن هتل آره. برین. آره فرداش بعد فرداش دیگه بهمون یه جای خالی دادن. بعدم که دیگه حالا دغدغه‌های طبیعی که بالاخره باید یه سری وسایل تهیه کنین برای دانشگاه و برین سر کلاساتون. دقیقاً. یه سوال حالا باز من برام پیش اومد، هزینه همه دانشگاه ها همینقدره یا نه متفاوت دانشگاه های مختلف؟ خب 100% شهرستان خیلی هزینه بهتری داره، ارزون تره. ولی لندن، دانشگاه لندن من شنیدم که یه ذره حدود 2-3 هزار پوند. حالا چون جدیدن دارم تحقیق میکنم میگم. حالا من یه چیزی رو بگم بی تعارف، راستشو ببخشید، به خدا من واقعا نیت به توهین ندارم، ولی ببینین رو راست، کسی که میتونه از این راه بیاد انگلیس مسلماً وضع مالی نسبتاً خوبی داشته تو ایران. خب یعنی مشکلات مالی خب همه داریم، اینقدر وضع کشور ما ماشاءالله هر روز داره هی بدتر میشه، اقتصادش حالا یا خیلی نظرهای دیگه همه دارن مشکل اقتصادی، ولی خب یه سری ها حالا مشکلات کمتری دارن. پس نتیجتا کسی که میتونه مرفعین بیدرد پس نتیجتا کسی که نه حالا اونقدر نبوده. نه حالا آقا بالاخره من منظورم اینه کسی که میتونه همچین ویزایی رو انتخاب کنه خب مسلما یه چیزایی داره. ولی خب اینو هم بگم کسی هم که بخواد راه غیر قانونی رو بیاد همون همینقدر هزینه رو داره، بلکه هم بیشتر. ولی خب حالا میخوام بهتون بگم کسی هم که حالا معمولا این چیزی که به عقل چش لااقل میاد اینه که کسی که با پول زندگی مثلا پول خوبی داشته و زندگی آسوده‌ای داشته یه خورده اینجا تو سختی‌ها و چالش‌های بزرگی میفته. اگه تحمل اونا رو ندارین نیاین. به همین سادگی اینا گفتم که اینو بگم. آفرین، به نکته خوبی اشاره کردی، چون من خودم تو این راه واقعا ساخته شدم. خب من سنم کم بود، بچه بودم، مثلا حالا نمیگم خیلی لوس بودم ولی حالت این بود که همه چی واسم فراهم بود. اومدم تو اینجا، یعنی باورتون نمیشه 14 شیفت من کار کردم یه بار. یعنی همش کار خودتو بکش بالا، یعنی از زیر صفر. یعنی زمانی که من موو کردم لندن از زیر صفر، یعنی بعد دوباره کار کن تا مثلا برسی به یه جایی. خیلی سخته. میگم سختیایی رو داره، برای همینه که خود ساخته میشین دیگه اگه کسی تحملشو داره. من 3 کلمه بهت میدم، اونا رو اولویت قرار بده که کدومش مهم‌تره. پول، زبان، هدف. بعد یعنی بچینیشون. آره 3 رو به ترتیب، اول کدوم، بعد کدوم، بعد کدوم. زبان، هدف، بعد پول.
خب اگه پول نداشته باشه طرف بخواد حالا هر جوری، ببین زبان مهمه. زبان من با بلد شما نباشی، ستای شما موافقم. بلد نباشی کلات پس معرکه است. درست. بدترین قسمت مهاجرت، دلتنگی. بهترین قسمت مهاجرت، بهترین قسمت مهاجرت آزادی و دور بودن از قضاوت‌های چرت و پرت. اگه برگردی عقب بازم به همین روش مهاجرت میکنی یا 100%. یا روش تو عوض نه واقعا بهترین روشی که یعنی من بارها شده به پدر مادر میگم اگه یه کار مهم واسه من کردی همین بود که منو قانونی فرستادی، نه این خواستیم بفرستی. خدا حفظشون کنه. خدا حفظ. داشتن آشنا چقدر میتونه تو مهاجرت کمک کنه؟ من خودم آشنا داشتم و این که بگم واقعا کمکی نمیکنه. یعنی بسنده نکن به هیچ کس، اینجا به هیچ کس نمیشه اعتماد کرد. من اینو همیشه گفتم شاید بشه دلگرمی بود، آره. یکم دلتنگی تو کمتر کنه، ولی هیچ کاری از دستش نه که نخواد بکنه، کاری از دست کسی کاری نمی‌کنه. نمیتونه. اینجا انقدر همه سرشون تو زندگی زندگی آره. خودشونه. انقدر بیزی یعنی شلوغ هست زندگی همه. کشوری که بهش مهاجرت میکنین چقدر مهمه؟ اینو هم از نظر ویزا تحصیلی بگو، هم از نظر حالا پناهندگی و اینا. آره. خب خیلی مهمه. یعنی میتونم بگم کل مهاجرت یعنی یه پروسه، یه هدفیه که بدون یعنی کشور درستی نباشی 100% شکست خوردی. یعنی اصلا نمیشه اوکی مثلا یکی مهاجرت میکنه آلمان، یکی هدفش مهاجرته میره آلمان رو انتخاب میکنه. من مورد دیدم دیگه، میرن آلمان از طریق پناهندگی هم نه، مثلا اوکی ویزای کار، میرن آلمان بعد میبینن چقدر رفتار مردم، چقدر رفتار مثلا دولت باشون بده، با اینکه حتی پناهنده هم نیستن ولی چقدر رفتارا باشون بده و چقدر تو روحیه‌ش حالت دپرسشون کرده و چقدر پشیمونن از این همون مهاجرت. بحث نجات نجات پرستی، ریسیسم، اینا رو باید در نظر داشته باشیم واقعا. به نظرم یکی این خیلی مهمه، یکی آب و هوا خیلی مهمه، یکی قوانین اون کشور. اگه آب و هوایی که ما اینجا چیکار میکنیم؟ دقیقاً. من یکی از دلایلی که همیشه گفتم من قطعاً تا سال آینده برگشتم ایران و فقط به خاطر آب و هواش. اصلا نمیتونم اینجا رو آب و هواش رو نمیتونم باش کنار بیام. من امروز خیلی دارم راجع به آب و هوای انگلیس خور میزنم. خب بعد از مهاجرت چی به دست آوردی؟ خب بعد از مهاجرت خب من یه آدم دیگه شدم، میتونم اینو بگم. یعنی صبرم بیشتر شده، تحملم بیشتر شده، مثلا جنبم مقابل مشکلات بیشتر شده و اینکه ارتباط، مثلا من تو ایران بودم یه دختر کاملا ساکت، اصلا نه اجتماعی بودم نه مثلا چیزی. الان خب خیلی بیشتر اجتماعی تر شدم، اعتماد به نفس آدم میره بالا، مخصوصا وقتی کار کنی، دست تو جیب خودت باشه. دیگه بعد از مهاجرت یه پارتنر خوبم پیدا کردم دیگه. من میشناسم. میشناسم. خدا حفظش کنه. چقدر به هم میایم. آره چقدر خوشحالم از اینکه کنار هم میبینم. مرسی. خیلی به هم میان. خیلی هم پسر آقا و خوبیه. آره. اما البته ما میشناسیم. تحقیقات آقا میلاد بنده. تحقیقات از ما خودمون. بالا راز شروع حرف نمیزنه که بدونیم چجوری. خب ساکته. نه خیلی آقاست. آره دیگه نه چه چیزی رو از دست دادی؟ خب من اول فکر میکردم خیلی چیز مهمیه ولی بعدن که فکر کردم دیدم فقط یه تجربه. مثلا اوکی من گفتم من مثل جوانای ایرانی اشغال نکردم تو این سن و سال، مثلا تو این سن و سال همش کار کردم، مثلا آنچنان نرفتم به قول چیز کلاب و نمیدونم چیز، جوونی مثلا نکردم، برای اینکه نوجوانی نکردم. یعنی الان از شرایطم خیلی راضی ترم. بابا تو الان 25 سالته، تو تازه الان شروع حوصله ندارم دیگه، حوصله ندارم. نه واقعا راست میخوام الان اینو یه تاکید بزنم روش بچه‌ها. فکر نکن میای اینجا کلاب و چیزا. اینی که شنیدین که میگن عشق و حال میکنن و فلان و اینا. ببینید آقا من اینو بگم اول، کسی این موضوع رو بگم، شما هر چی بخوای بهش میرسی. اینجا آیفون برای هیچ کس آرزو نیست، لپتاپ خوب، کامپیوتر خوب، ماشین، نمیدونم لباس خوب، ساعت خوب، اینا هیچ کدوم برای هیچ کس آرزو نیست. خب حالا یکم همینجوری پلاس بالاتر میره سخت‌تر میشه، راحت همه اینا رو میتونیم بخریم. ولی اینی که شنیدم میگن عشق و حال، بابا رفته اونجا عشق و حال میکنه، اینجا همش کاره.
اصلا اشغال وجود نداره. اینجا اشغال وجود نداره، ولی خب ولی خب بالاخره اینم ایران هم هست که خیلی شما- چیزهای دیگه نه، وجود داره. بذار من اینجوری بگم، نگاه بذارید من همیشه خودمو میذارم، من با اینکه ایرانو بیشتر دوست دارم و برمیگردم قطعا، ولی همیشه خودمو میذارم جای اون کسی که نیست و میخواد مثلا نه اینجوری شاید بهتر بشه. آره من اینو میگم، ما اینجا کار کنیم میتونیم یه پولی رو سیو کنیم، در نهایت هالیدی مثلا باشیم بریم یه کشور اروپایی 2 هفته اشغال کنیم آره برگردیم. اینا همه رو داری، و چون یه ایرانی پاسپورت نیست. خوب داری. آره ایران شما یه مسافرت داخلی میخوای بری انقدر هزینه ها بالاست که شاید نشه. من ایران خیلی رفت آمد دارم میرم و میام، مثلا میرم ایران میدونم طرف کارمنده داره با حقوق کارمندی مثلا ماهی یه بار بچه‌شو میبره شام بیرون، میگم خب چرا اینو سیو نمی‌کنی؟ میگه نگاه در نهایت میخواد ماهی مثلا 500,000 تومان مثلا بذاری کنار این کار رو بشه نکنی. 10 میلیون دوباره اون 10 میلیون اندازه 500,000 تومان میارزه، اینقدر آخه ارزش همینه. پول میگه نگاه میاد کنی پایین. مثلا من میخوام ماه 500,000 تومان یه تفریحی رو از بچم بگیرم، یه شامی رو که در سال بشه مثلا چقدر 12 تا 500,000 مثلا 6 میلیون. آخر سال 6 میلیون به هیچ دردی نمیخوره. حتی من نمیتونم برنامه‌ریزی مسافرت آخر سال همه رو جمع کنیم با اون 6 تومانی یه بار میتونه دوباره بره شام. دقیقاً میدونی یه چیزایی رو ما مثلا حالا میلاد میگه مثلا گوشی رو اینقدر درست ارزش میشه میاد بخری پایین. فلان میشه بخری فلان، همینا چیزایی که مردم به خاطر زندگی میکنن. آره، راست آخه میگی. چیز دیگه ای نیست. مثلا شما اگر بتونی برای بچت توی تینیجری یه لپتاپ بخری، مگه چی دیگه از زندگی میخوای؟ یه پدر دیگه چی میخواد از زندگیش که بتونه مایحتاج خانواده‌شو تامین کنه؟ آره. چیزی که اینجا میشه ولی ایران خب نمیشه. مرزی جان یه چیزی من بهت بگم، نگاه کن الان من هی میخوام یه چیزی نگم که فکر کنین من دارم طرف اینجا یا ایران رو میگیرم، هی شما نمیذاری. ببین متاسفانه یه چیزی که ما ایرانی ها اینجا اصلا نمیدونیمش اینه که اینجا همه چی فرق داره. مثلا وقتی میایم اینجا مهاجرت میکنیم، اینجا یه خانواده ما در نظر میگیریم 4 نفر مهاجرت کردن اینجا، نمیتونه مثل ایران نیست که مرد کار کنه هزینه زندگی رو بده و اینه که زندگی آزم میباشه به همین سادگی. خب آره نگاه اونا دیگه یه بحثای جداست. اولا که ما یلا جون کار داره، آره. عجله داره. خداحافظ. خیلی خوشحال این شدم. بحث باشه برای یه بحثی که من و تو بشیم در موردش بحث کنیم. امروز مهمون داریم. فقط دعوا نکنین اتفاقا هم دعوا میشه و هم میذارمش. خب غربت سخته؟ غربت سخته واقعا. تو جامعه حل شدی؟ تو جامعه تا حدودی، اونم به واسطه زبان. یعنی اگه بازم میگم اگه زبان بلد نباشی آره، نمیتونی آره. ارتباط بگیری، ولی بعدش دیگه عادت میکنی، دوستای خارجی پیدا میکنی. چه کسایی مهاجرت نکنن؟ کسایی وابسته به خانواده هستن، کسایی که نمیتونن و کسایی که شرایط اجتماعی خوبی تو ایران دارن، چون اینجا خیلی سخته که بخوای دوباره از صفر شروع کنی، خودتو بکشی بالا به اون شرایطی که تو ایران داری برسی. و اینکه کسی که واقعا همش فکر اشغال باشه بخواد بیاد اینجا اشغال کنه، نه. درست. این تنها چیزی که تو همه مصاحبه ها مشترکه، کسایی که خیلی وابسته‌ان مهاجرت نکنن. آقایون و خانمان وابسته اینو حتما گوش کنید. تا حالا گفتی کاش مهاجرت نکرده بودم تو این تایمی که تا الان رسیدی به اینجا؟ آره ببین خب به هر حال ناامیدی‌ها هست، ولی خب دیگه بستگی به خودت داره چقدر مقاومت کنی. و که به نظرم کسی که مقاومت کنه آخرش میفهمه چه آرامشی داره، بعدها میفهمه این چند سال بعدش، اون موقع هم نمیفهمی. و آخرین سوال، برمیگردی یا میمونی؟ به خودم باشه میمونم. یعنی من همیشه این بحث رو با پارتنرم دارم که اوکی بعد از اینکه تموم بشه این مسئله، مثلا بعد از اینکه فارغ التحصیل بشم چی میشه، اون دوست داره برگرده. اون همیشه مثلا میگه نه اینجا خوب نیست از نظر آب و هوا، از نظر اینکه، ولی من واقعا دوست دارم بمونم، چون آزادی که اینجا داره واقعا هیچ وقت نمیتونی تو ایران داشته باشی. راحتی که اینجا داره. میشه یکیشو برام مثال بزنید؟ مثلا خب این واسه ما خانم‌ها واقعا واضحه. آره خیلی راست. واقعا واضحه. حالا من میگم تو این 3-4 سال من سفر ایران نداشتم که بگم الان مقایسه کنم، ولی الان شرایط واسه خانم‌ها خیلی سخت‌تر آره شده. خیلی سخت. مخصوصا یعنی تو خود جامعه نباشه، تو خود خیابون نباشه، ما تو خونه مدام در حال آقا بپوشون خودتو، مقایسه نکن، فلانی میاد چیزی نگه.
نمیشه آخه. آره. درست. مرسی یلدا جون، قربونت مرسی که برم. وقت تو در اختیار ما گذاشتی و اومدی اینجا و کلی به ما و بقیه کسایی که میخوان مهاجرت کنن کمک کردی. اگر مشکلی با پخش این برنامه نداری یه لایک به ما نشون بده. واقعا مرسی. دستتون درد نکنه که این قربونت برم. محتوای مفید و واقعا درست مرسی میکنه. عزیزم، انشالله که به درد همه بخوره و انشالله. بتونن استفاده کنن. بچه‌ها ما رو لایک کنید، سابسکرایب. لایک سابسکرایب یادتون نره. کامنت دوست داریم بچه‌ها. کامنت بچه‌ها، انگلیسی. بچه‌ها زیر این ویدیو چیز کنید، بگید اجرای من بهتره یا میلاد. بچه‌ها یه چیز دیگه من هر دفعه یادم میره، لطفا اگه سوالی دارین که ما نمیپرسیم، ممکنه شما بخواین مهاجرت کنین، این سوالی دارین که ما نمیپرسیمش، ما یادمون نمیمونه مثلا همه سوالا رو، لطفا بپرسین تو کامنت ها بذارین. اگر سوال خاصی دارین ما حتما میپرسیم. آره قطعا حتما. لازم نیست کامنت بزنین در مورد اجرای من و مرضیه. حتی اگر شما بخواید بهش مثلا یک کمک کنین و بهش بگین اجرایمون بهتره، من میدونم که فقط میخوام اجرای دلش مرضیه نشه. بهتره. نه یالا من بهتر صحبت میکنم. آقا خدا حافظ. بچه‌ها بنویسید برام. خدا بهزت خدا.